سلام بزرگواران، من محمد دیفرنت هستم و امروز قرار وارد دنیایی بشیم که برای خیلی ها فقط یه رویاست، اما برای یه نفر واقعی ترین واقعیت دنیاست. اسم اون شخص ولید بن طلال هست. شاید اسمش رو شنیده باشی ولی ندیدی پشت پرده زندگیش چطوریه. پس آماده شو، چون قرار با هم وارد ذهن امپراتوری و سبک زندگی مردی بشیم که حتی در بین شاهزادگان عربستان هم یه افسانه به حساب میاد. مردی که خودش رو نه فقط ثروتمند بلکه آزاد از محدودیت‌های ثروت میدونه. قبل تماشای ادامه ویدیو یادتون نره که حتما کانال محمد دیفرنت رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده دیفرنتی ها بپیوندید، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. بخش اول، سقوط خانواده ولید بن طلال در سال 1955 در ریاض به دنیا اومد. پدرش شاهزاده طلال بن عبدالعزیز از خاندان سلطنتی عربستان بود، اما برخلاف تصور ولید در دوران کودکی زندگی راحتی نداشت. وقتی پدرش به خاطر دیدگاه‌های سیاسیش از عربستان تبعید شد، خانواده‌اش دچار بحران مالی شد. اون دوران ولید یاد گرفت که ثروت هدیه نیست، قدرتیه که باید ساخته بشه. میدونی چی باعث شد متفاوت باشه؟ در حالی که بیشتر شاهزاده ها به ارث و پول نفت تکیه میکردن، ولید به فکر ساخت ثروت شخصی خودش افتاد. شروع امپراتوری از صفر. وقتی از دانشگاه آمریکا در بیروت فارغ التحصیل شد، فقط چند هزار دلار داشت، ولی همون موقع فهمید که دنیا داره تغییر میکنه. اون نه به طلا نه به نفت بلکه به سهام و سرمایه گذاری جهانی فکر میکرد. در سال 1979 شرکت خودش رو تأسیس کرد، کینگدوم هولدینگ کمپانی. از همونجا ولید شروع کرد به شکار فرصت ها. شرکت هایی که در بحران بودن رو میخرید، بازسازی میکرد و چند برابر میفروخت. اما نقطه انفجار ثروتش زمانی بود که به سراغ غول‌هایی مثل اپل، سیتی گروپ و توییتر رفت. اون میلیون ها دلار در این شرکت ها سرمایه گذاری کرد، اون هم زمانی که بقیه بهش میخندیدن. چند سال بعد دنیا خندیدنش رو فراموش کرد، چون سرمایه گذاری هاش تبدیل شدن به میلیاردها دلار سود. همون موقع لقب وارن بافت خاورمیانه رو گرفت. زندگی لوکس یا دنیایی فراتر از لوکس. حالا بریم سراغ بخش جذابش، زندگی روزمره ولید بن طلال. چیزی که وقتی بشنوی یا شوکه میشی یا حس میکنی توی یک فیلمی. اون یکی از بزرگترین مجموعه های شخصی از هواپیماهای لوکس دنیا رو داره. جت اختصاصی ایرباس A380 بزرگترین هواپیمای مسافربری دنیا که اون سفارش داده بود با طراحی داخلی مخصوص خودش ساخته بشه. داخلش یک سالن کنفرانس با فرش‌های دستباف ایرانی، سالن ورزش، سینمای خصوصی، اتاق خوابهای شاهانه و غیره و غیره. اما جالبتر اینه که خودش همیشه میگه پول برای راحتی نیست بلکه برای آزادیه و این آزادی رو در کارهاش نشون داده. بخش بعدی، ولید و سبک زندگی متفاوتش. اون برخلاف خیلی از شاهزادگان سعودی زندگی محدود و محافظه‌کار نداره. ساده لباس میپوشه ولی در عمق کارهاش تجمل خالصه. در چادر بیابان میخوابه اما همزمان مالک چند هتل معروف در جهان هست. ولید معمولا صبح زود از خواب بیدار میشه، ورزش میکنه، بعد میره سراغ جلسات کاری. رفتار متفاوت با پول. اما جذابترین بخش شخصیتش اینه که ولید با پول بازی نمیکنه، باهاش فلسفه داره. اون گفته پول هدف نیست بلکه ابزاری برای تأثیرگذاریه. مثلا وقتی یکی از بزرگترین پروژه های خیریه عربستان رو راه انداخت، گفت میخواد بیشتر ثروتش رو برای انسانیت خرج کنه. به جای خرید سلاح یا رقابت سیاسی، تمرکزش روی آموزش، فقر زدایی و
و زنان عربستان بوده. اون از معدود شاهزادگانی بود که آشکارا از حق رانندگی زنان سعودی حمایت کرد وقتی هنوز در عربستان این کار ممنوع بود. بخش بعدی لحظه سقوط و بازگشت ولید بن طلال. اما همه چیز براش همیشه براق نبود. در سال 2017 ولید در کمپین ضد فساد به رهبری محمد بن سلمان بازداشت شد. دنیا شوکه شد. شاهزاده ای که یکی از ثروتمندترین افراد جهان بود ناگهان در ریاض زندانی شد. اما همونجا هم نشون داد که ذهن برنده‌ای داره. به جای جنگیدن یا تخریب مذاکره کرد. بعد از چند ماه آزاد شد. نه فقط آزاد بلکه قوی تر از قبل. بعد از اون اتفاق گفت وقتی همه چیزت رو ازت بگیرن تازه میفهمی ثروت واقعی در درونته. درس هایی از ذهن ولید بن طلال. ولید فقط یک میلیاردر نیست، یه ذهن پیچیده است که ترکیب نبوغ تجاری، جاه طلبی و فلسفه شخصیه. اون باور داره که ثروت زمانی معنا داره که بتونی برای دیگران هم فرصت خلق کنی. روانشناسا میگن ولید نمونه انسان با ذهن رشد و انعطاف پذیریه، چون هر بار زمین خورده از همون زمین چیزی ساخته. اون حتی وقتی در بحران مالی 2008 میلیاردها ضرر کرد به جای فرار دوباره سرمایه گذاری کرد و دوباره بالا رفت. بخش بعدی پشت پرده ثروت واقعی. اما پشت این همه زرق و برق یه فلسفه عمیق‌تر وجود داره. ولید معتقد پول فقط یک عدد نیست، انرژیه. اگه بلد نباشی هدایتش کنی نابودت میکنه، ولی اگه بهش جهت بدی دنیات رو میسازه. اون بارها در مصاحبه گفته بیشتر مردم میخوان پولدار بشن ولی نمیخوان مسئولیت پول رو قبول کنن. به همین خاطر که امپراتوری کینگدوم هولدینگ فقط یه شرکت نیست، یک سیستم دقیق از تفکر، ریسک پذیری و برنامه ریزیه. هیچ حرکتی ازش تصادفی نیست. میراث ولید بن طلال. امروز ولید بن طلال بیش از 20 میلیارد دلار دارایی داره. مالک چندین هتل، شرکت رسانه‌ای، سهام در اپل، دیزنی، اوبر و حتی توییتر هست. ولی خودش میگه پولم مهم نیست، ثروتی که میذارم مهمه. و شاید به همین دلیل که هنوز بعد از دهه‌ها اسمش بین ثروتمندترین انسانهای زمین میدرخشه. ولید یه یادآوری زنده هست از اینکه ثروت فقط در حساب بانکی نیست، در ذهن و نگرش توئه. و شاید راز موفقیت واقعی همین باشه، داشتن جسارت فکر کردن متفاوت حتی وقتی همه مخالف هستن. ولید بن طلال به ما یاد میده که ثروت یعنی استقلال از ترس، یعنی ساختن امپراتوری درونی قبل از امپراتوری بیرونی. و این شاید همون درسی باشه که هر کسی باید بگیره. اگه تا اینجا با من بودی بدون که تو خودت همین مسیر رو میتونی بسازی، چون تفاوت بین یه آدم معمولی و یه ثروتمند بزرگ فقط یه چیز هست، طرز فکر. و به قول ولید بن طلال پول به دنبال ذهنهای بزرگ میدوه نه ذهنهای ترسو. نظر شما درباره این شاهزاده بزرگ عربستان سعودی چیه؟ هر نظر دیگه ای دارید میتونید در کامنت بنویسید. اگه به ویدیوهای جذاب، جنجالی و داستان اشخاص بزرگ علاقه دارید حتما کانال محمد دیفرنت رو سابسکرایب کنید و به جمع خانواده دیفرنتی ها بپیوندید، چون هر بار با یک ویدیو جدید و جذاب در خدمت شما عزیزان هستیم. و یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهتون پیشنهاد میشه رو تماشا کنید تا اطلاعات جدید و مفیدی بهتون اضافه بشه.